داستانی شهید ابوزبیر عسکری سلحشوری نبرد. زمانی که آمریکای صلیبی وارد سرزمین رافدین شد، فرزندان اسلام به جهاد و مقابله با آن برخاستند و به تمام دنیا ثابت کردند که این دین مردانی دارد که از آن دفاع می کنند و برای حفظ حاکمیت و خدشه‌دار نشدن کیان آن به دست دشمنان به مبارزه برمیخیزند. پس فرزندان اسلام بینی صلیبیان را به خاک مالیدند و در هر منطقه حماسه جانفشانی را رقم زدند و در هر منطقه داستانی بذل و بخششی بود. یکی از مشهورترین مناطقی که جهاد در آن به شکل چشمگیری گسترش یافت، شهر موصل از شمال تا جنوب آن بود. از این نواحی سربازان و فرماندهانی دلاوری بروز کرد که به دشمنان الله جامهای ذلت و خواری را نوشاندند و با خون و اعضای بدن خود راه را برای کسانی که پس از آنان آمدند رنگ آمیزی کردند. یکی از آنان سلحشور جنگاوری ما، علمی از علمهای ولایت دجله و شیر از شیران اسلام، ابوزبیر انصاری تقبله الله بود که معانی عزت و مردانگی را با خود حمل می کرد و شکوه جهاد در چشمانش می درخشید. او در محیط جهادی بزرگ شد. ابوزبیر در سال 1014 هجری قمری در قریه امام غربی در جنوب موصل به دنیا آمد و در محیط دوستدار جهاد و مجاهدین پرورش یافت. پدرش از اولین کسانی بود که به ندای جهاد لبیک گفت و او کسی بود که ابوزبیر را در حالی که هنوز 12 ساله نشده بود کمک کرد تا به جهاد بپیوندد و در آن زمان به دلیل سن کم در اردوهای نظامی پذیرفته نشد. اما پس از اصرار شدید پدرش او را به یکی از فرماندهان گروه‌های امنیتی منطقه خود معرفی کرد که در او میل شدید و فراستی میدید که نشان دهنده اهلیت او را برای انجام برخی وظایف بود. پس او را پذیرفت و وظیفه رصد و عکس برداری برخی اهداف را به او سپرد که در آن به بهترین وجه ممکن برتری یافت. تنها دل مشغولی ابوزبیر جهاد با دشمنان دین و آیین بود. او پیوسته در جنگ با آنها بود تا اینکه الله او را دچار ابتلا کرد و به دست آنها اسیر کرد. پس در اسارت پایداری نمود تا اینکه الله برای او گشایش قرار داد تا باری دیگر به میدان جهاد باز گردد و به جهاد خود ادامه دهد تا اینکه دوباره اسیر شد. پس از سپری کردن مدت دیگر در زندان بار دیگر به فضل الله متعال بیرون آمد و تصمیم گرفت خانواده و دیار خود را رها کند و تبدیل به مهاجم در راه الله شد و این مسیر را ادامه داد تا اینکه الله بندگان مجاهد خود را در عراق فتح و پیروزی نصیب کرد. و پس از آن که الله فتح مبین را نصیب دولت اسلامی کرد، به ولایت دجله وطن جوانی خود بازگشت و در آنجا ماندگار شد و میان دعوت و جهاد در حرکت بود. گاه با دشمنان الله می جنگید و گاه به سوی الله دعوت می داد، طوری که با قافله های دعوتی به خاطر صدای دردمندی که داشت می گشت و همواره مسلمانان را به جهاد تحریک می کرد و آنان را امر به معروف و نهی از منکر می نمود. الله گروهی از جوانان را به دستان او هدایت کرد تا به مجاهدین بپیوندند و پس از آن که ازدواج کرد الله متعال زبیر را به او عطا کرد. این امر او را از ادامه فریضه جهاد باز نداشت، بلکه پس از آن در سخت‌ترین جنگ‌ها در بیجی و قریه‌های مخمور نصر، خربردان کدیله، الصلاحیه منها و کرمردی شرکت کرد، بلکه نام خود را برای انجام عملیات استشهادی در راهیان نور به ثبت رساند و امیر سعی می‌کرد تا درخواست او را رد کند، زیرا برادرانش در میدان به دلیل استعداد نظامی، شجاعت و مهارت در جنگیدن به او نیاز داشتند.
اما ابو زبیر بر موضوع خود پافشاری کرد و هنگامی که نیروهای رافضه و پشمرگه به سمت قریه های الحاج علی پیشروی کردند، ابو زبیر سوار خودروی مملو از مواد منفجره خود شد و به سمت هدفش حرکت کرد و در راه الله حکم کرد که خودرو خراب شود و از حرکت باز ایستد تا سلحشور ما به دلیل ناتوانی در انجام عملیات غمگین نزد برادرانش بازگردد. اما از طلب مرگ در جایی که گمان آن می رود ناامید نشد و این بار به کتیبه انغماسی ها پیوست و الله این گونه خواست که مجروح شود و برای مداوا به شهر موصل برود. در اثنای دوره درمانی او مرتدین راه بین ولایت کرکوک و بخشی از ولایت دجله را از ولایت نینوا قطع کردند. پس از آن ابو زبیر به ولایت دجله بازگشت و مأمور شد یک گروه امنیتی برای کار در داخل قریه های تحت کنترل مرتدین ایجاد کند، به ویژه قریه امام غربی زادگاه ابو زبیر و قریه های همجوارش. ابو زبیر در جنگ امام غربی. پس از مدت کوتاهی از تأسیس گروه و انجام چندین عملیات امنیتی در منطقه، ابو زبیر شروع به برنامه ریزی برای هجوم به مرتدین در قریه امام غربی کرد. نقشه تهاجم این بود که او و گروهی از مجاهدین پنهانی به مرکز قریه بروند و به دو دسته تقسیم شوند، دسته جاده ها را بمگذاری کنند و دسته دیگر برای تکبیر گفتن و اعلام کنترل وارد دو مسجد در مرکز قریه شده تا دشمن را سردرگم کند، در حالی که یک دسته دیگر در خارج از قریه با پوسته مرتدین درگیر می شود. در این زمان درگیری آغاز شد و پس از گذشت 10 دقیقه ابو زبیر و همراهانش در وسط قریه شروع به تیراندازی و سردادن تکبیر کردند و از بلندگوی مساجد اعلام کردند که قریه را تحت کنترل خود درآورده‌اند و از مردم خواستند بیرون نروند چون راهها بمبگذاری شده است. و سپس مرتدین سرگشته و پریشان شدند و گمان کردند که لشکریان مجاهد به قریه هجوم آورده‌اند. بنابراین پا به فرار گذاشتند و مجاهدین تنها در ظرف نیم ساعت به فضل الله متعال بر قریه مسلط شدند. کشتار بزرگی در ارتش رافضی و بسیج عشایری رخ داد. در این نبرد بیش از 50 نفر از ارتش رافضی و بسیج عشایری هلاک شدند و برخی از خانه های آنها را قبل از این که به طرف بگریزند منفجر کردند تا مرتدین مجبور شوند استحکامات اطراف قریه را بیشتر کنند و نیز پسته های دیگر اضافه کنند. با این وجود ابو زبیر توانست یکی از برادران انغماسی را وارد قریه کند تا جلیقه انفجاری خود را در بزرگترین مقر بسیج عشایری در قریه منفجر کند. فرمانده لواء ابو موسی اشعری. سپس ابو زبیر به سوی برادرانش در لوای ابو موسی اشعری در ولایت دجله رفت، جایی که در اکثر نبردهای لوا ضد مرتدین شرکت داشت. مهمترین آن نبرد کنعوس بود. کنعوس نبردی شدیدی بود که در آن مرتدین سعی در پیشروی به سمت مواضع مجاهدین داشتند. او نقش مهمی در دفع این حمله همراه با برادران خود داشت، زیرا به عنوان فرمانده مجاهدین در قریه کنعوس و شریعه منصوب شده بود و حملات با پوسته های اطراف کنعوس را شدت بخشید تا اینکه مرتدین را مجبور به عقب نشینی از اطراف قریه کرد. سپس به فرمانده عمومی لواء ابو موسی اشعری منصوب شد. به همین دلیل تهاجمات زیادی را در کوههای مکحول و الخانوکه رهبری کرد و رهبری هجوم الشرقات دوم را بر عهده گرفت و در جنگ قریه الحوریه و جنگ قریه الناهیه و دیگر غزوات شرکت کرد. دومین جنگ امام غربی پس از محاصره موصل، زمانی که محاصره خفقان آور مسلمانان در موصل شدت گرفت و تحالف صلیبی از انواع سلاح‌ها برای نابودی زنان، کودکان و افراد موصل استفاده کرد و تنها منطقه کوچکی در شهر قدیمی موصل باقی ماند، مجاهدین تصمیم گرفتند از چند محور به مواضع مرتدین در غرب رود دجله حمله کنند که برادرمان ابو زبیر رهبر این تهاجم بود. محورها و وظایف تقسیم شده بود. ابو زبیر رهبری حمله به قریه امام غربی را بر عهده داشت. گروه ابو زبیر با وجود تعداد زیاد پوسته های پراکنده موفق شدند به استحکامات دشمن در قریه نفوذ کنند. تعداد و تجهیزات مجاهدین کم است
زیرا آنها فقط با سلاح‌های سبک از رودخانه دجله به سمت مواضع مرتدین عبور کردند. پس جنگ سختی بین جنود الرحمن و جنود الشیطان در گرفت. بسیاری از یاران ابوزبیر مجروح شدند و تنها 13 مجاهد با او باقی ماندند که در میان آنها مجروحانی بودند که در 3 خانه در اطراف قریه پناه گرفته بودند. این مصادف بود با ورود نیروهای تقویتی جدید برای مرتدین. درگیری بین دو طرف ادامه داشت و ابوزبیر و برادرانش بدون استراحت شب را به روز رساندند. این موضوع با وجود زخم‌هایی که داشتند آنها را تضعیف نکرد و چون خورشید غروب کرد مرتدین به لرزه افتاده و قدرتشان کم شد. پس فرمانده دلیر ابوزبیر از فرصت استفاده کرد و دستور حمله به مرتدینی که تا چند قبل آنها را محاصره کرده بودند داد تا اینکه الله قریه را به دست این گروه کوچک مجاهد فتح کرد. راه مواصلاتی دو شهر الشرقات و القیاره بیش از 20 روز بر روی مرتدین قطع شد. قهرمان غیور ما در خلال این مدت در محور و اطراف قریه می گشت و حمله می کرد و با دشمنان الله می جنگید. سپس مرتدین جمعیت زیادی را برای بازپسگیری قریه جمع کردند. آنها از چهار محور به مجاهدین حمله کردند، اما نتوانستند وارد قریه شوند تا اینکه از طریق هوا و زمین از اربابان صلیبی خود کمک گرفتند. در این نبرد مرتدین بیش از 300 کشته و 11 اسیر دادند و بسیاری از وسایل نقلیه خود را از دست دادند. فداکاری ابوزبیر برای برادران گرفتارش: 6 خودروی زرهی در مقابل 5 مجاهد. از موقف‌های منحصر به فرد در طول این نبرد که حکایت از رشادت ابوزبیر و فداکاری او برای برادرانش دارد. هنگامی است که مرتدین به رشته‌کوه نجمه مسلط شدند و تک تیراندازها را در آن مستقر کردند. سپس با یک گشت متشکل از 6 خودروی زرهی مملو از سرباز شروع به پیشروی کردند. آنها 5 مجاهد را که در خانه‌های نزدیک کوه مستقر بودند محاصره کردند و سپس درگیری‌های شدید شروع شد تا اینکه مهمات 5 مجاهد تقریبا تمام شد و آنها نتوانستند عقب نشینی کنند، زیرا در یک منطقه باز محاصره شده بودند. بنابراین از طریق مخابره از برادران خود کمک خواستند. پس ابوزبیر شیر صدای برادرانش را شنید. پس از آن که به برادرانش که همراهش بودند دستور داد که به او ملحق نشوند تا از آنها محافظت کنند. بلافاصله نزد آنها رفت، زیرا خطری بزرگی در فضای باز و آشکار بود و در فضای منطقه آتش می‌بارید. ابوزبیر در صفوف دشمنان الله شیرجه زد و در زیر همهمه گلوله‌ها و خمپاره‌ها به سرعت رفت تا در نزدیکی برادران محاصره شده و در برابر چشمان آنان به خودروهای مرتدین رسید. او به تنهایی با مرتدین در برابر 6 خودروی زرهی درگیر شد. این شجاعت روحیه رزمی برادران محاصره شده را برانگیخت و به خودروهای مرتدین حمله کردند و با سرسختی هرچی تمام با آنها درگیر شدند و تعداد آنها را کشته و زخمی کردند. آنها به یک تانک آسیب رساندند. بنابراین مرتدین مجبور به عقب نشینی از محل شدند. ابوزبیر در جریان درگیری از ناحیه پا مورد اصابت گلوله قرار گرفت. با این وجود توانست به سلامت همراه با برادرانش به داخل قریه عقب نشینی کند. رو آورنده بود نگریزان. در همان قریه امام غربی مرتدین از یکی از محورهای زیر پوشش هوایی شدید هواپیماهای تحالف صلیبی شروع به پیشروی کردند و طبق معمول ابوزبیر و برادران دلاورش بر آنان ظاهر شدند. آنها با نیروهای دشمن درگیر شدند و از پیشروی آنها جلوگیری کردند و 3 خودروی آنها را به آتش کشیدند. اما این بار الله متعال حکم کرد که این قهرمانمان از اسب خود پیاده شود. پس در یک حمله هوایی صلیبی کشته شد، در حالی که با مرتدین می‌رزمید. رو آورنده بود و پشت نکرد. او را چنین گمان می‌کنیم و تزکیه نمی‌کنیم. بقایای او در زمین این قریه که شاهد حملات و گشت و گذار او بود پراکنده می‌شود. مجاهدی که سزا دهنده مرتدین بود، مجاهدی که امر به معروف و نهی از منکر می‌کرد.
داستان این دلیر مرد تمام می شود و عبرت و تأثیر و سرمشق برای تمام سالکین راهی او می ماند. الله ابو زبیر و برادرانش را بیامرزد و در فردوس برین جای دهد.